سلام رفیق من. قبل از اینکه این پادکست شروع بشه حتما این ویدیو رو لایک کن، دکمه سابسکرایب رو بزن و زنگوله بغلش هم فعال کن. بزن بریم. دیدی زمانی که خیلی ناراحتی، جا زدی، گریه کردی، 1000 دفعه یه کاری رو خراب کردی، اما چی شده؟ جا نزن کلمه تو باید باشه. باید کلمه تو باشه که بعد از هر 1000 دفعه که خراب کردی، بعد از هر 1000 بار گریه زاری که داشتی و اشکاتو پاک کردی، بعد از 1000 بار ناامید شدن و خطی کردن نوشته هات، یه کلمه امید بخش داشته باش. اونم جا نزن. کلمه‌ای که بهت بگه هدفت سخته ولی تو سخته، تو قوی تری، تو میتونی. حتی اگه زمین خوردی، زانوت زخمی شد، نمیخواد روی زمین بمونی. پاشو، اصلا تو آدم روی زمین موندن نیستی، نمیتونی روی زمین بمونی. بالاخره یه جا باید بلند شی. چه بهتره که الان بلند شی، نه وقتی که دیگه کار از کار گذشته. الان که خسته ای ادامه بده، نه وقتی که خستگی در رفت، همه کاراتو کردی، دوباره بری سراغشا. اون موقع دیگه ارزش نداره، اون موقع دیگه همه بهت رسیده. اما یاد بگیر اتفاقی که تو زندگیت افتاد و با آغوش باز بپذیر، چون که با اتفاقایی که میفته تو زندگیت بزرگ شو. همیشه هر راهی رو که بری فقط برای به دست آوردن آرامش باشه. شاید هنوز خیلی راه ها هستن که باید برای به دست آوردنشون بری، ولی زندگی باید اینو بهت یاد داده باشه که توی این مسیر اگه هر اتفاقی هم برات بیفته، چه خوب و چقدر بد، باید پا بست نکشی. تو قوی تر از این حرفایی و قوی ترم به راهت ادامه بده و من میدونم تو با این تفکر خیلی خوشبخت.